در دنیای پر هیاهوی سیاست، گاهی چهره‌هایی ظهور می‌کنند که مرزهای متعارف را در هم می‌شکنند و قواعد بازی را تغییر می‌دهند. دونالد ترامپ بیشک یکی از این چهره هاست. مردی که از دنیای املاک و برنامه‌های تلویزیونی ناگهان در قلب سیاست آمریکا جای گرفت و جهان را شگفت زده کرد. از برج‌های مجلل نیویورک تا کاخ سفید در واشنگتن، مسیر ترامپ پر از فراز و نشیب، جنجال و غافلگیری بوده است. از توییت‌های نیمه شب تا خروج او از توافق هسته‌ای با ایران، از جنجال‌های رسانه‌ای تا تصمیمات سرنوشت ساز، ترامپ مسیری را طی کرد که هیچ کس پیش بینی‌اش را نمی‌کرد. او سیاستمداری است که عده‌ای در آمریکا عاشقانه دوستش دارند و به همان اندازه نیز بخشی دیگر از او متنفرند، اما هیچ کس نمی‌تواند او را نادیده بگیرد. سلام و خوش آمدید به کانال پروفایل. ما در این ویدیو به درون دنیای پیچیده و پر رمز و راز دونالد ترامپ سفر می‌کنیم. سیاستمدار ثروتمندی که بی‌پرواترین رئیس جمهور تاریخ معاصر آمریکا لقب گرفته. اما به راستی چه چیزی او را به چنین نیروی تأثیرگذاری تبدیل کرد؟ چگونه توانست میلیون‌ها نفر را با خود همراه کند و مهمتر از همه میراث او برای آمریکا و جهان چه خواهد بود؟ با ما تا انتهای این ویدیو همراه باشید برای روایتی خیره کننده از مردی که ثابت کرد در دنیای سیاست هیچ چیز غیر ممکن نیست. این داستان زندگی دونالد ترامپ است، تاجر، ستاره تلویزیون و رئیس جمهوری که دنیا را شگفت زده کرد و شگفتی‌های او همچنان ادامه دارد. اگر تا حالا عضو کانال ما نشدید، لطفاً کانال پروفایل رو سابسکرایب کنید و با لایک کردن و اشتراک گذاری این ویدیو از ما حمایت کنید. دونالد ترامپ اندکی پس از پایان جنگ جهانی دوم در سال 1946 در خانواده‌ای ثروتمند و جاه طلب در نیویورک به دنیا آمد. پدرش فرد ترامپ از یک مهاجر آلمانی به یکی از موفق‌ترین سازندگان مسکن در نیویورک تبدیل شده بود. مادرش میری مهاجری از اسکاتلند بود که به عنوان خدمتکار به آمریکا آمده و با رویای زندگی بهتر سرنوشتش را با فرد ترامپ گره زده بود. دونالد از همان کودکی با مفاهیم موفقیت و جاه طلبی آشنا شد. او در محیطی پرورش یافت که ارزش پول، قدرت و شهرت را به خوبی می شناخت. با اینکه ثروتمند بودند، بچه‌ها باید تابستان‌ها کار می‌کردند و پول تو جیبی خودشان را در می‌آوردند. دونالد از همان کودکی یاغی بود. یک بار در دبستان به معلمش مشت زده بود، چون آنطور که خودش می‌گوید معلمش از موسیقی چیزی نمی‌فهمید. خانواده ترامپ در عمارتی 23 اتاقه در محله‌ای مرفه نشین در نیویورک زندگی می‌کردند، جایی که دونالد جوان با امکانات رفاهی فراوان بزرگ شد. اما زندگی در خانواده ترامپ تنها به تجملات ختم نمی‌شد. فرد ترامپ پدر خانواده مردی سختگیر و جدی بود که از فرزندانش انتظارات بالایی داشت. او به دونالد و برادرانش آموخت که زندگی یک رقابت دائمی است و برای موفقیت باید سرسختانه تلاش کرد. این درس‌ها عمیقاً در ذهن دونالد جوان حک شد و شخصیت آینده او را شکل داد. با این حال زندگی ترامپ جوان تنها به موفقیت‌ها محدود نمی‌شد. او در دوران نوجوانی با چالش‌هایی نیز روبرو شد. 13 ساله بود که پدرش یک چاقوی زامندار در اتاقش پیدا کرد.
رفتارهای پرخاشگرانه و بی‌پروای او باعث شد تا والدینش تصمیم بگیرند او را به مدرسه نظامی بفرستند، به این امید که انرژی خود را در مسیر مثبت‌تری هدایت کند. آکادمی نظامی نیویورک از آن مدرسه‌های شبانه روزی بود که مسئله اولش نظم بود و بعد آمادگی جسمانی. در این دوران او نه تنها در ورزش‌هایی مانند بیسبال و فوتبال درخشید، بلکه استعداد رهبری خود را نیز نشان داد. همکلاسی‌هایش او را فردی پر انرژی، مصمم و گاهی حتی سلطه‌جو توصیف می‌کردند. در این دوران رابطه دونالد با پدرش پیچیده‌تر شد. از یک سو او به دنبال تایید و تحسین پدرش بود و از سوی دیگر می‌خواست از سایه او خارج شود و هویت مستقل خود را شکل دهد. این تضاد درونی انگیزه قوی برای موفقیت و اثبات خود در دونالد ایجاد کرد. او در سال 1964 فارغ التحصیل شد و تحصیلات دانشگاهی خود را در دانشگاه فوردهام آغاز کرد، اما پس از 2 سال به دانشکده وارتون دانشگاه پنسیلوانیا منتقل شد. این انتقال نقطه عطفی در زندگی او بود. وارتون با شهرت جهانی در زمینه کسب و کار محیطی ایدئال برای شکوفایی استعدادهای تجاری ترامپ فراهم کرد. در وارتون ترامپ با دنیای پیچیده اقتصاد و تجارت آشنا شد. او در این دوران علاوه بر آموختن اصول کسب و کار، شبکه‌ای از روابط را نیز شکل داد که در سالهای بعد به او کمک کرد. اما دوران دانشگاه برای ترامپ تنها به درس خواندن محدود نمی‌شد. او در این دوران زندگی اجتماعی پررنگی داشت و به مهمانی‌های مجلل می‌رفت. این سبک زندگی که ترکیبی از جاه طلبی تحصیلی و لذت‌جویی اجتماعی بود، الگویی شد که در سالهای بعد نیز در زندگی او تکرار شد. پس از فارغ التحصیلی در سال 1968 ترامپ به شرکت پدرش پیوست. این شرکت که در زمینه ساخت و اجاره آپارتمان‌های مسکونی در بروکلین و کوینز نیویورک فعالیت می‌کرد، پایگاه اولیه ترامپ برای ورود به دنیای املاک و مستغلات بود. او در ابتدا مسئولیت مدیریت پروژه‌های مسکونی را بر عهده گرفت و به سرعت نشان داد که استعداد خاصی در این زمینه دارد. اما جاه طلبی‌های ترامپ فراتر از محدوده کسب و کار خانوادگی بود. او رویای ورود به بازار املاک منهتن را در سر می‌پروراند، جایی که می‌توانست نام خود را به عنوان یک توسعه دهنده بزرگ املاک تثبیت کند. در سال 1971 ترامپ به منهتن نقل مکان کرد و شروع به ایجاد ارتباطات گسترده در دنیای سیاست و تجارت نیویورک کرد. اولین پروژه بزرگ او بازسازی هتل کامودور در منهتن بود. این پروژه که در اواخر دهه 1970 آغاز شد، نقطه عطفی در کارنامه حرفه‌ای ترامپ محسوب می شود. او با ترکیبی از مهارت‌های مذاکره، جسارت و البته حمایت مالی پدرش توانست این پروژه را به موفقیت به پایان برساند. هتل بازسازی شده که اکنون گرند هایت نام گرفته بود، به نمادی از جاه طلبی و توانایی‌های ترامپ تبدیل شد. پروژه بسیار موفق بود و دونالد که سهمی 50% از هتل داشت، پولی هنگفت به دست آورد و این تازه آغاز راه بود. در همین دوران ترامپ شروع به ساخت تصویری عمومی از خود کرد که بعدها به برند شخصی قدرتمندش تبدیل شد. او خود را به عنوان یک تاجر موفق، جوان و جسور معرفی می‌کرد که آماده بود قوانین بازی را تغییر دهد. انسان‌های نیویورک مجذوب شخصیت کاریزماتیک و اظهار نظرهای جنجالی او شدند و به زودی ترامپ به یکی از چهره‌های شناخته شده شهر تبدیل شد. Excuse me. I can hear all of you over there. Thank you. Do you think wealth corrupts? Certainly can corrupt. There are 2 things in life, love and work. If you had to choose one, if it was a life and death situation, which one would you choose?
I would probably choose love. You would. I think so, yes. اما زندگی شخصی ترامپ نیز در این دوران پرفراز و نشیب بود. او در سال 1977 با ایوانا زلنچکووا مانکن اهل جمهوری چک ازدواج کرد. این ازدواج نه تنها زندگی شخصی او را تحت تأثیر قرار داد بلکه در کسب و کارش نیز تأثیرگذار بود. ایوانا به زودی به یکی از مدیران ارشد در سازمان ترامپ تبدیل شد و نقش مهمی در توسعه کسب و کار او ایفا کرد. موفقیت در پروژه گرند هایت اعتماد به نفس ترامپ را برای اجرای پروژه‌های بزرگتر افزایش داد و او شروع به گسترش امپراتوری تجاری خود کرد. او در سال 1979 ساخت برج ترامپ، یکی از نمادهای معماری منهتن را آغاز کرد. این ساختمان 58 طبقه که در سال 1983 افتتاح شد، نه تنها محل سکونت ترامپ بود بلکه به نمادی از موفقیت و سبک زندگی لوکس او تبدیل شد. ترامپ با این برج نامش را به معنای واقعی کلمه بر چهره منهتن حک کرد. او همچنان همانجا زندگی می کند. دهه 1980 دوران اوج موفقیت‌های تجاری ترامپ بود. او علاوه بر پروژه‌های ساختمانی در نیویورک وارد صنعت کازینو در آتلانتیک سیتی شد. ترامپ با خرید و بازسازی چندین کازینو و هتل در این شهر نام خود را به عنوان یکی از بازیگران اصلی صنعت سرگرمی و قمار تثبیت کرد. کازینوهای ترامپ با تزئینات مجلل و رویدادهای پرزرق و برق به نمادی از سبک زندگی لوکس و پرهیاهوی او تبدیل شد. اما جاه طلبی‌های ترامپ به دنیای املاک و کازینو محدود نمی‌شد. او در سال 1983 تیم فوتبال آمریکایی نیوجرسی جنرالز را خرید و وارد دنیای ورزش حرفه‌ای شد. در این دوران ترامپ شروع به نوشتن کتاب‌هایی درباره موفقیت در کسب و کار کرد. اولین کتاب او، هنر معامله، که در سال 1987 منتشر شد، به سرعت به یک کتاب پرفروش تبدیل شد و نام ترامپ را به عنوان یک کارآفرین موفق و نویسنده در سراسر آمریکا مطرح کرد. اما اواخر دهه 1980 و اوایل دهه 1990 دوران چالش برانگیزی برای ترامپ بود. رکود اقتصادی و بدهی‌های سنگین ناشی از توسعه بیش از حد کسب و کارش او را با مشکلات مالی جدی مواجه کرد. چندین شرکت او اعلام ورشکستگی کردند و ترامپ مجبور شد بخشی از دارایی‌های خود را واگذار کند. این دوران سخت آزمونی جدی برای توانایی‌های مدیریتی و تاب‌آوری ترامپ بود. در همین زمان زندگی شخصی ترامپ نیز دستخوش تغییرات عمده‌ای شد. در اواخر سال 1990 شایعاتی درباره رابطه دونالد ترامپ با مارلا میپلز از دختران شایسته سابق جورجیا پخش شد. در پی این شایعات ایوانا وکیلی گرفت و درخواست طلاق داد. ترامپ و همسرش در سال 1992 از هم جدا شدند. طلاقی پر سر و صدا که خوراک رسانه‌ها شد. ترامپ یک سال بعد با مارلا میپلز ازدواج کرد. اما این ازدواج نیز در سال 1999 به جدایی انجامید. با ورود به قرن 21 دونالد ترامپ مصمم بود تا دوباره خود را به عنوان یک چهره موفق در دنیای تجارت مطرح کند. او با تمرکز بر برند شخصی خود و ورود به دنیای سرگرمی استراتژی جدیدی را در پیش گرفت. Before he was president-elect, Donald Trump was the king of the Big Apple. My name's Donald Trump, and I'm the largest real estate developer in New York. ترامپ با تأسیس برنامه‌های تلویزیونی مشهور تبدیل به یک غول رسانه‌ای شد. او حق برگزاری رقابت‌های دختر شایسته را خرید و آن را دگرگون کرد. از سال 1996 تا 2015 ترامپ صاحب امتیاز برنامه‌های پرطرفداری مانند دختر شایسته، دختر آمریکا و دختر نوجوان برگزیده آمریکا بود.
او آنقدر زرنگ بود که حتی از مشکلات مالیش هم پول در می آورد. ترامپ کتابی نوشت به نام هنر دوباره بلند شدن و در آن تلویحاً مدعی شد هر برج سازی ورشکسته می شود، اما هر ورشکسته برج ساز نمی شود. Are you a homosexual, Clay? I am. Yes, Mr. Trump, I am. No, is that true? Yes, it is. Okay. در سال 2003 ترامپ برنامه تلویزیونی مشهور کارآموز را برای شبکه NBC شروع کرد که در آن شرکت کنندگان برای اینکه با ترامپ در شرکتش کار کنند با هم به رقابت می پرداختند. این برنامه که ترکیبی از رقابت تجاری و سرگرمی بود به سرعت محبوبیت یافت و ترامپ را به یک چهره تلویزیونی شناخته شده تبدیل کرد. عبارت معروف او در این برنامه شما اخراج هستید به زودی به بخشی از فرهنگ عامه آمریکا تبدیل شد. این برنامه آنچنان محبوب شد که قسمت آخرش پس از فینال فوتبال آمریکایی دومین برنامه تلویزیونی پربیننده سال شد. برنامه کارآموز 14 فصل ادامه پیدا کرد و آنطور که در اسناد مالی شبکه NBC دیده می شود برای ترامپ 213 میلیون دلار درآمد داشته. هنوز هیجان برنامه کارآموز نخوابیده بود که ترامپ سراغ ماجراجویی بعدی رفت. این بار در عرصه آموزش. خبر تأسیس دانشگاه ترامپ جنجال آفرین بود و نقدهای بسیاری همراه داشت. قرار بود دانشگاه در مورد خرید و فروش و سرمایه گذاری در ملک مدرک کارشناسی و کارشناسی ارشد بدهد. ادعای ترامپ این بود که مردم عادی می توانند رمز موفقیت او را در دانشگاهش یاد بگیرند. اما مدتی بعد دانشگاه ترامپ با شکایت دانشجویانی که می گفتند کلاهبرداری بوده تعطیل شد. در کنار فعالیت‌های تلویزیونی، ترامپ همچنین به گسترش امپراتوری تجاری خود ادامه می‌داد. او با استفاده از شهرت خود شروع به اعطای مجوز استفاده از نام ترامپ به پروژه‌های مختلف املاک و مستغلات در سراسر جهان کرد. این استراتژی به او اجازه می‌داد تا بدون نیاز به سرمایه‌گذاری مستقیم از ارزش برند خود کسب درآمد کند. در سال 2005 ترامپ برای سومین بار ازدواج کرد. این بار با ملانیا کناوس، مانکن اسلوونیایی. ملانیا در سال 2006 تابعیت آمریکا را دریافت کرد. این ازدواج که تا امروز ادامه دارد، 1 سال بعد به تولد پسرشان بارون ترامپ انجامید. ترامپ از ایوانا همسر اولش نیز 3 فرزند داشت: دونالد جونیور، ایوانکا و اریک ترامپ. در طول این سالها ترامپ همچنان به نوشتن کتاب‌هایی درباره موفقیت در کسب و کار و زندگی ادامه داد. کتاب‌هایی مانند چگونه ثروتمند شویم و بزرگ فکر کن به پرفروش‌های لیست نیویورک تایمز تبدیل شدند و به تقویت تصویر ترامپ به عنوان یک کارآفرین موفق کمک کردند. اما ترامپ تنها به دنیای تجارت و سرگرمی محدود نماند. او حالا می‌خواست رئیس جمهور آمریکا شود. با نزدیک شدن به انتخابات ریاست جمهوری 2016، او 23 سال بعد از افتتاح برج خود در همان ساختمانی که نامش را بر سر زبانها انداخته بود، اعلام کرد می‌خواهد وارد رقابت‌های ریاست جمهوری شود. این اعلام نامزدی آغاز یکی از بحث برانگیزترین و غیر متعارفترین کمپین‌های انتخاباتی در تاریخ آمریکا بود. ترامپ از همان آغاز قول داد که هزینه کارزار انتخاباتی را خودش بپردازد و وامدار گروه‌های فشار و حامیان مالی نباشد. سخنرانی‌های تند او درباره مهاجرت، تجارت و سیاست خارجی واکنش‌های گسترده‌ای را برانگیخت. او مهاجران مکزیکی را تجاوزکار و قاچاقچی خواند و گفت دیواری در مرز مکزیک می‌کشد که جلوی ورود مهاجران غیرقانونی را بگیرد. ترامپ با شعار آمریکا را دوباره بزرگ کنیم توانست توجه بخش قابل توجهی از رأی دهندگان را به خود جلب کند.
علیرغم پیشبینی‌های اولیه بسیاری از تحلیلگران سیاسی، ترامپ موفق شد با شکست 16 رقیب درون حزبی نامزدی حزب جمهوری‌خواه را به دست آورد. او در انتخابات نهایی با هیلاری کلینتون نامزد حزب دموکرات رقابت کرد. در جریان این رقابت‌ها، کارزار انتخاباتی دونالد ترامپ با جنجال‌های زیادی همراه بود. 2 روز پیش از مناظره دوم انتخابات سراسری، ویدیویی مربوط به سال 2005 پخش شد که در آن ترامپ با زبانی که رسانه‌ها آن را رکیک خواندند درباره زنان صحبت می‌کند و از تلاش‌هایش برای اغوا کردن زنی شوهردار می‌گوید. این نوار ضبط شده باعث شد ترامپ این سخنان را حرف‌های داخل رختکن توصیف کرده و برای نخستین بار در طول کارزار انتخاباتیش به طور علنی عذرخواهی کند. جمعی از سیاستمداران ارشد، سناتورها، نمایندگان مجلس و فرمانداران جمهوری‌خواه در پی این رسوایی حمایت خود را از ترامپ در انتخابات پس گرفته و از او خواستند از رقابت‌ها کنار بکشد. در پی درز این ویدیو بیش از 25 زن ترامپ را به رفتار نامناسب جنسی از جمله تعرض و آزار متهم کردند. این اتهامات مربوط به دوره‌های مختلف زندگی او از دهه 1970 تا 2000 است. ترامپ این اتهامات را رد کرده و آنها را ساختگی خواند. با آنکه نظرسنجی‌های انتخاباتی از پیشتاز بودن هیلاری کلینتون در انتخابات حکایت داشت، در یکی از غافلگیر کننده ترین نتایج انتخاباتی تاریخ آمریکا، ترامپ در 8 نوامبر 2016 به پیروزی رسید و به عنوان 45مین رئیس جمهور ایالات متحده مشغول به کار شد. دوران ریاست جمهوری ترامپ از همان ابتدا با تغییرات و چالش‌های بسیاری همراه بود. او سیاست‌های داخلی و خارجی متفاوتی را در پیش گرفت که اغلب با انتقادهای شدید مواجه می‌شد. در عرصه داخلی ترامپ بر کاهش مالیات‌ها، کاهش مقررات دولتی و اصلاح سیستم مهاجرتی تمرکز کرد. در سیاست خارجی او رویکرد اول آمریکا را در پیش گرفت که شامل بازنگری در توافقنامه‌های تجاری، خروج از توافق آب و هوایی پاریس و تنش با برخی از متحدان سنتی آمریکا میشد. در عین حال یکی از مهمترین دستاوردهای دوران ریاست جمهوری ترامپ رشد اقتصادی و کاهش نرخ بیکاری بود. سیاست خارجی ترامپ به ویژه در قبال ایران نیز یکی از بحث برانگیزترین و پرچالشترین جنبه‌های دوران ریاست جمهوری او بود. از همان روزهای نخست کمپین انتخاباتی، ترامپ توافق هسته‌ای ایران موسوم به برجام را که در دوران باراک اوباما به امضا رسیده بود، بدترین معامله تاریخ نامید. این موضع‌گیری تند نشان دهنده رویکرد متفاوت او نسبت به ایران بود. ترامپ معتقد بود که این توافق نه تنها مانع دستیابی ایران به سلاح هسته‌ای نمی‌شود، بلکه با آزاد کردن دارایی‌های بلوکه شده ایران به تقویت نفوذ منطقه‌ای تهران کمک می‌کند. در می 2018 ترامپ رسما خروج آمریکا از برجام را اعلام کرد. این تصمیم که با مخالفت شدید دیگر امضا کنندگان توافق، بریتانیا، فرانسه، آلمان، روسیه و چین روبرو شد، نقطه عطفی در سیاست خارجی آمریکا در قبال ایران بود. به دنبال این اقدام، ترامپ سیاست فشار حداکثری را علیه ایران در پیش گرفت. استراتژی فشار حداکثری شامل بازگرداندن و تشدید تحریم‌های اقتصادی علیه ایران بود. این تحریم‌ها نه تنها صنعت نفت ایران را هدف قرار داد، بلکه بخش‌های دیگر اقتصاد از جمله بانک‌ها، کشتیرانی و صنایع فلزی را نیز در بر گرفت. هدف اعلام شده این سیاست وادار کردن ایران به مذاکره برای یک توافق جدید بود که محدودیت‌های بیشتری بر برنامه هسته‌ای ایران اعمال می‌کرد و فعالیت‌های منطقه‌ای جمهوری اسلامی را نیز محدود می‌ساخت. تأثیر این سیاست بر اقتصاد ایران چشمگیر بود.
صادرات نفت به سرعت کاهش یافت. ارزش ریال سقوط کرد و تورم به شدت افزایش یافت. این فشار اقتصادی منجر به برخی اعتراضات در ایران شد. با این حال رهبران ایران اعلام کردند که تسلیم فشار آمریکا نخواهند شد و در واکنش برخی از تعهدات خود در برجام را کاهش دادند. تنش‌ها بین دو کشور در ژانویه 2020 به اوج خود رسید. پس از حمله به سفارت آمریکا در بغداد که واشنگتن ایران را مسئول آن می‌دانست، ترامپ دستور ترور قاسم سلیمانی، فرمانده نیروی قدس سپاه پاسداران را صادر کرد. این اقدام که ترامپ آن را پیروزی بزرگی برای آمریکا می‌دانست، با واکنش شدید ایران روبرو شد و منطقه را تا آستانه یک درگیری نظامی گسترده پیش برد. در واکنش به این حمله، ایران چندین پایگاه نظامی آمریکا در عراق را هدف حملات موشکی قرار داد. اگرچه این حملات تلفات جانی نداشت، اما نشان داد که ایران آماده پاسخگویی به اقدامات آمریکاست. سیاست ترامپ در قبال ایران همچنین بر روابط آمریکا با متحدان اروپایی‌اش نیز تأثیر گذاشت. کشورهای اروپایی که همچنان به برجام پایبند بودند، تلاش کردند تا مکانیزم‌هایی برای دور زدن تحریم‌های آمریکا و حفظ تجارت با ایران ایجاد کنند. این اختلاف نظر بین آمریکا و اروپا در مورد ایران به تنش‌های دیپلماتیک بین متحدان غربی منجر شد. در پایان دوره ریاست جمهوری ترامپ، وضعیت روابط آمریکا و ایران پیچیده‌تر از هر زمانی بود. اگرچه تحریم‌ها فشار زیادی بر اقتصاد ایران وارد کرده بود، اما هدف اصلی، یعنی بازگرداندن ایران به میز مذاکره برای یک توافق جدید، محقق نشده بود. در عوض ایران برنامه هسته‌ای خود را گسترش داده و روابطش با قدرت‌های شرق مانند چین و روسیه را تقویت کرده بود. سیاست خارجی ترامپ در قبال ایران نمونه‌ای از رویکرد کلی او به سیاست خارجی بود. غیر متعارف، تهاجمی و مبتنی بر فشار حد اکثری. این رویکرد اگرچه توجه‌ها را جلب کرد و حامیان خود را داشت، اما نتوانست به اهداف اعلام شده خود دست یابد و در عوض چالش‌های جدیدی در عرصه بین‌المللی ایجاد کرد. در اواخر سال 2019 مجلس نمایندگان آمریکا رأی به استیضاح ترامپ داد، اما او در نهایت توسط سنا تبرئه شد. این اولین بار در تاریخ آمریکا بود که یک رئیس جمهور در دور اول ریاست جمهوری خود با استیضاح مواجه می‌شد. در انتخابات ریاست جمهوری 2020 ترامپ مجدداً نامزد حزب جمهوری‌خواه شد، اما در نهایت در رقابتی نزدیک با جو بایدن نامزد حزب دموکرات شکست خورد. ترامپ نتیجه انتخابات را نپذیرفت و ادعای تقلب گسترده در انتخابات را مطرح کرد، ادعایی که منجر به تنش‌های سیاسی شدیدی در آمریکا شد. در 6 ژانویه 2021 طرفداران دونالد ترامپ در واشنگتن دی سی تجمع کردند تا به نتایج انتخابات اعتراض کرده و از درخواست ترامپ از کنگره برای رد کردن پیروزی رئیس جمهور منتخب جو بایدن حمایت کنند. ترامپ در طی سخنرانی خود به هوادارانش دستور داد تا به سمت پایتخت آمریکا بروند تا اطمینان حاصل شود که انتخابات 2020 منتفی است. متعاقباً طرفداران او به ساختمان کنگره حمله کردند. معترضین با شکستن موانع امنیتی توانستند وارد شوند و تالار سنا را اشغال کنند. در جریان درگیری مسلحانه در اتاقهای مجلس، یک معترض توسط نیروهای امنیتی با اصابت گلوله کشته شد. در طول همان روز 3 نفر دیگر نیز جان خود را از دست دادند. در 20 ژانویه 2021 دونالد ترامپ در حالی کاخ سفید را ترک کرد که صحنه سیاسی آمریکا را برای همیشه تغییر داده بود. برخلاف سنت دیرینه، او در مراسم تحلیف جانشینش جو بایدن شرکت نکرد و با پرواز به فلوریدا دوره جدیدی از زندگی سیاسی خود را آغاز کرد.
این خروج نمادین پایان یک دوره پرتلاطم در تاریخ آمریکا بود، اما همانطور که زمان نشان داد به هیچ وجه پایان تأثیرگذاری ترامپ بر سیاست آمریکا نبود. پس از ترک کاخ سفید، ترامپ دوره پرفراز و نشیب را پشت سر گذاشت. او با چالش‌های حقوقی متعددی روبرو شد، از جمله تحقیقات درباره نقش او در حوادث 6 ژانویه و مسائل مربوط به نگهداری اسناد محرمانه در عمارت شخصیش در فلوریدا. با این حال این چالش‌ها نه تنها او را از صحنه سیاست دور نکرد، بلکه به نظر می‌رسید پایگاه هوادارانش را مستحکم‌تر نمود. در طول این مدت ترامپ به عنوان یک نیروی قدرتمند در حزب جمهوری‌خواه باقی ماند. او با تایید یا رد نامزدهای مختلف در انتخابات میاندوره‌ای و حمایت از آنها نفوذ خود را در حزب گسترش داد. حتی بدون دسترسی به توییتر و دیگر پلتفرم‌های اصلی رسانه‌های اجتماعی که او را از آن محروم کرده بودند، ترامپ همچنان توانست پیام خود را به میلیون‌ها هوادارش برساند. اعلام نامزدی مجدد ترامپ برای انتخابات ریاست جمهوری 2024 صحنه سیاسی آمریکا را دگرگون کرد. این تصمیم که برای بسیاری غافلگیر کننده نبود، نشان داد که ترامپ همچنان خود را به عنوان رهبر جنبشی می‌بیند که در سال 2016 آغاز کرد. او حالا با پشت سر گذاشتن یک ترور ناموفق، شانس پیروزی خود در انتخابات را نیز افزایش داده است. فارغ از پیروزی یا شکست او در انتخابات پیشرو، ترامپ همچنان یکی از تأثیرگذارترین چهره‌های سیاسی آمریکاست. او توانسته گفتمان سیاسی خود را در بسیاری از موضوعات، از مهاجرت گرفته تا سیاست خارجی شکل دهد. حتی مخالفان او نیز مجبورند در واکنش به مواضع و اظهارات او موضع گیری کنند. زندگی ترامپ از کودکی تا ریاست جمهوری ایالات متحده داستانی پرفراز و نشیب و بحث برانگیز بوده است. او از یک تاجر و چهره تلویزیونی به یکی از جنجالی ترین رؤسای جمهور تاریخ آمریکا تبدیل شد. صرف نظر از دیدگاه‌های مختلف درباره او، تأثیر ترامپ بر سیاست و فرهنگ آمریکا انکارناپذیر است و احتمالاً تا سالها موضوع بحث و بررسی خواهد بود. در عرصه سیاست، ترامپ همچنان نفوذ قابل توجهی در حزب جمهوری‌خواه دارد. بسیاری از سیاستمداران جوانتر حزب سعی در تقلید از سبک و رویکرد او دارند، در حالی که دیگران تلاش می‌کنند راهی میانه بین ترامپیسم و جمهوری‌خواهی سنتی پیدا کنند. نقش ترامپ در شکل دادن به گفتمان سیاسی آمریکا نیز قابل توجه بوده. او موضوعاتی مانند مهاجرت، تجارت و ناسیونالیسم اقتصادی را به مرکز بحث‌های سیاسی آورد و شیوه ارتباط سیاستمداران با مردم را تغییر داد. استفاده گسترده او از رسانه‌های اجتماعی و زبان مستقیم و غیر رسمی الگویی شد که بسیاری از سیاستمداران از آن پیروی کردند. در سطح جهانی، کشورها همچنان خود را با احتمال بازگشت ترامپ یا ادامه سیاست‌های او توسط جانشینانش تطبیق می‌دهند. این امر منجر به تغییرات اساسی در روابط بین‌المللی و استراتژی‌های بلند مدت کشورها شده. از نظر اقتصادی هم امپراتوری تجاری ترامپ با چالش‌هایی روبروست. برخی از شرکت‌ها و برندها از همکاری با نام ترامپ فاصله گرفتند و برخی از پروژه‌های او با مشکلات مالی مواجه شدند. با این حال ترامپ همچنان طرفداران پروپاقرصی دارد که از کسب و کارها و محصولات مرتبط با او حمایت می‌کنند. در حوزه فرهنگی تأثیر ترامپ فراتر از سیاست بوده. او به یک نماد فرهنگی تبدیل شده که طرفداران و منتقدانش را به شدت تحت تأثیر قرار داده. حضور او در رسانه‌ها از برنامه‌های طنز گرفته تا مستندهای جدی همچنان ادامه دارد و او را به یکی از پربحث‌ترین چهره‌های عصر ما تبدیل کرده.
زندگی دونالد ترامپ داستانی است از موفقیت‌ها، شکست‌ها، جنجال‌ها و تأثیرگذاری‌های عمیق. ضمن آنکه زندگی او هم همواره پر از حاشیه و جنجال بوده، از فرار مالیاتی گرفته تا روابط جنسی خارج از ازدواج. در مشهورترین این روابط در سال 2018 ماجرای ارتباط دونالد ترامپ با استورمی دنیلز، بازیگر فیلم‌های پورن، به یکی از جنجالی ترین رسوایی‌های سیاسی آمریکا تبدیل شد. دنیلز ادعا کرد که در سال 2006 زمانی که ترامپ تازه با ملانیا ازدواج کرده بود با او رابطه داشته. این ماجرا زمانی به اوج رسید که مشخص شد مایکل کوهن، وکیل شخصی ترامپ، قبل از انتخابات ریاست جمهوری 2016 مبلغ $130,000 حق السکوت به دنیلز پرداخت کرده تا درباره این رابطه حرفی به رسانه‌ها نزند. ترامپ ابتدا هر گونه ارتباط با دنیلز و آگاهی از این پرداخت را انکار کرد، اما بعداً مشخص شد که او این مبلغ را به کوهن باز پرداخت کرده است. این ماجرا منجر به تحقیقات گسترده‌ای شد و حتی پس از پایان دوره ریاست جمهوری ترامپ نیز ادامه یافت. در سال 2023 ترامپ به اتهام جعل اسناد تجاری در ارتباط با این پرداخت در نیویورک تفهیم اتهام شد. این رسوایی نه تنها زندگی شخصی ترامپ را زیر سوال برد، بلکه بحث‌های جدی درباره اخلاق، قدرت و پاسخگویی در بالاترین سطوح سیاست آمریکا را برانگیخت. این هم داستان زندگی دونالد ترامپ، داستانی که هنوز به پایان نرسیده است. نظر شما درباره دونالد ترامپ چیست؟ لطفاً نظرات خود را در کامنت ها برای من بنویسید. اگر هم از این ویدیو خوشتون اومده اون رو لایک کنید و به اشتراک بگذارید. اگر هم تا حالا عضو کانال ما نشدید لطفاً کانال پروفایل رو سابسکرایب کنید و اون علامت زنگوله رو هم بزنید تا از ویدیوهای بعدی ما هم باخبر شوید.